درود همراهان گرامی، این هم الگو و دوخت کامل مانتوی کتی. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار بگیره. اگه دوست دارین آموزش‌های قبلی و بعدی کانال من رو دریافت کنید، کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم انتخاب کنید و نظرات پیشنهادات خودتون رو برام کامنت کنید. برای تهیه الگوی این کت احتیاج به الگوی بالاتنه پشت سایز خودتون، همچنین الگوی بالاتنه قسمت جلو با پنس سرشانه یا پنس گوشه گردن داریم. برای تبدیل الگوی بالاتنه پشت به الگوی کت این کارها را باید انجام بدیم. در خط پهلو روی خط باسن 2 سانتیمتر، البته این بستگی به میزانی داره که میخواین کتتون رو گشاد بکنین. روی خط کمر هم همین 2 سانتیمتر و روی خط سینه همین 2 سانتیمتر رو اضافه میکنم و اینا رو به هم وصل میکنم. از گوشه حلقه آستین اندازه 2.5 تا 3 سانتیمتر میتونین پایین بیاین. در این قسمت نیم سانتیمتر اضافه میکنم. در قسمت سرشانه هم نیم سانتیمتر اضافه میکنم. نیم سانتیمترم تا 75 سانتیمترم بالا میرم و دوباره سرشانه رو به دست میارم. حالا اینا رو به هم وصل میکنم. اضافه ها را قیچی میکنم. همه این کارهایی که برای خط پهلو حلقه آستین قسمت پشت انجام دادم، همه این کارها را برای قسمت جلو تکرار میکنم. بعد برای اینکه یقه ایستایی خوبی داشته باشه و همچنین محل قرار گرفتن سینه در اینجا ایستایی خوبی داشته باشه، این پنس رو که اینجا در گوشه حلقه گردن داریم یا در وسط سرشانه فرق نمیکنه، این پنس رو انتقال میدن به این قسمت. از این گوشه حلقه آستین به اندازه 2.5 تا 3 سانتیمتر میتونید پایین بیاین و با یک خط مستقیم اینو وصل میکنیم به نوک سینه. این پنس رو میبندم و این پنس به این ترتیب منتقل میشه به اینجا که میشه همان پنس کنفرماسیون و چون میخوام سینه برجستگی سینه اینجا ایستای خوبی داشته باشه این کار رو انجام میدم. حالا اینو میبندم. ببینین پنس منتقل شد به این قسمت. قبل از اینکه یقه رو طراحی بکنم میتونم حدود نیم تا 75 سانتیمتر در این قسمت لقی بگیرم، یعنی از این حلقه گردن داخل میرم و اینو با یک خط امتداد میدم تا محو میشه. همچنین دوباره میتونم از این قسمت نوک سینه تا اینجا یک خط بکشم، از اینجا تا اینجا یک خط بکشم. اینجا میتونم نیم سانتیمتر و اینجا نیم سانتیمتر دوباره لقی میگیرم قبل از اینکه یقه رو طراحی بکنم که ایستایی یقه چون برگرد داره خوب باشه. اینو نیم سانت میبندم. موقعی که اینو میبندم دوباره منتقل میشه به این قسمت. همچنین اینم نیم سانت میبندم. چون میخوام به این قسمت جا دگمه اضافه بکنم یک کاغذ زیرش میذارم. از این گوشه گردن تا روی خط کمر و خط باسن با یک خط مستقیم دوباره این خط رو میکشم. اگه دقت کرده باشین اینجا ما یک مقدار جای خالی داریم که پر میشه، چون اینجا این قسمت و این قسمت لقی گرفتیم این جای خالی اینجا به وجود اومد که اینجوری من اینو جبران میکنم. به اندازه‌ای که برای جا دگمه لازم دارم بهش اضافه میکنم حدود 2.5 تا 3 سانتیمتر. البته این بستگی به مدل کت شما داره که میخواین جای دگمتون چه شکلی باشه. من حدود 3 سانتیمتر به اینجا فقط جای دگمه اضافه میکنم. برای رسم برگرد یقه از این گوشه حلقه گردن به اندازه 1 سانتیمتر داخل میشم، علامت میزنم و به هر جایی که میخوام یقم حالت باز داشته باشه
طرح یقه رو به دلخواه خودتون بکشین که کنین این فاصله از اینجا تا اینجا هر چقدر شد اینجا حدود 1 سانتی متر کمتر باشه. روی این خط الگو رو تا بزنین و این قسمت رو همچنین این قسمت رولت میکنیم که برگرده روی اینجا. این حلقه گردن پشتتون هر چقدر شد اینو اندازه میگیرین و به این اندازه از اینجا بالا میایین. همین خط رو امتداد میدم، گونیا رو برمیگردانم. این هم اندازه حلقه گردن پشته. این طرف گونیا روی این خط قرار میگیره و از این طرف هم این خط رو میکشم. اینجا یه علامت میزنم. اینجا رو، این فاصله از اینجا تا اینجا رو 2 تا اوازمان میتونم بهش بدم برای اینکه موقعی که یقه برمیگرده این قسمت ایستای خوبی روی حلقه گردن داشته باشه. به این شکلی که میبینید 1 اوازمان 2 تا و اینم همون خطی بود که خطی روی خط سرشانه بود. این 3 تا رو هر کدوم نیم سانتی متر اوازمان دادم. حالا دوباره اینجا رو که گذاشتم روی 2 لایه بسته کاغذ و دور تا دور اینو قیچی میکنم، کلی یقه پشت به دست میاد. بعداً موقعی که میذاریم روی پارچه این میره روی 2 لایه باز پارچه. حالا یه کاغذ زیرش میذارم برای سجاف. 4 تا 5 سانتی متر میتونم اینجا علامت بزنم. 4 تا 5 سانتی متر میتونم اینجا علامت بزنم و وصل میکنم روی این 4 سانتی که اینجا داشتم. این هم سجافی که لازم داریم که این قسمت دوخته میشه. به خاطر اینکه این ویدیو خیلی طولانی نشه، من لینک آموزش نحوه تهیه این آستین رو که جداگانه دارم در کانال براتون در زیر همین ویدیو میذارم. الگوی قسمت جلو روی 2 لایه باز پارچه قرار میگیره. هنگام دوخت اولین کاری که انجام میدیم این پنس رو میدوزیم. سجاف رو هم روی 2 لایه باز پارچه قرار میدیم. بعد روی سجاف لایه چسبی میچسبانیم. موقع دوخت به اندازه‌ای که برای برگرد یقه لازم داریم، اینجا من 4 سانتی متر در نظر گرفتم، روی این قسمت از جلوی لباس که منطبق میشه از این 4 سانت به بعد رو دوخت میزنیم و ادامه میدیم دوخت رو تا پای کت. و این قسمتی که اینجا باقی میمونه جایی که ما یقه رو بعداً بهش وصل میکنیم. الگوی قسمت پشت هم که میره روی 2 لایه باز پارچه، چون که اینجا ما در این قسمت وسط پشت روی کمر یه دونه پنس من اینجا گرفتم برای اینکه میخواستم که کدام یه در پشت هم یه حالت اندامی تری داشته باشه. بعد از دوخت سجاف سرشانه ها هم به هم دوخته میشه.
حالا باید خط پهلوها با توجه به اینکه این پنس رو قبلا دوختیم به هم دوخته بشن. آستین هم که 2 تکه بود، هر کدام از تکه های آستین جداگانه میره روی 2 لایه باز پارچه و 2 تا هم که لازم داریم همونطوری که میدونیم برای هر 2 آستین. هنگام دوخت این قسمت روی این قسمت دوخته میشه و این قسمت هم روی این قسمت دوخته میشه. آستین به طور کامل آماده میشه. اینا رو که به هم دوختم، بعد اتو کردم، از این قسمت به بالا را 2 تا دوخت درشت زدم، نخ ماسوره رو کشیدم که این حالت رو پیدا بکنه، طوری که اندازه این اندازه حلقه آستین کت بشه. این 2 تا خط دوخت رو اگه روی هم منطبق کنم، وسطش رو که به دست بیارم، این وسط میشه جایی که میخوام روی خط پهلوی لباس منطبق کنم. اینو یه سنجاق میزنم. وسط تاج آستین رو هم یه علامت میزنم. باید قبل از اینکه بخواین آستین رو روی لباس منتقل بکنین مواظب باشین که این قسمت جلوی آستینه. ببینین یه مقدار تو رفته تره، اینجا پشت آستینه که یه مقدار بیشتره. یعنی ببینین این قسمت که گوتره روی قسمت جلوی بالاتنه دوخته میشه و این قسمت که یک مقدار بیشتره روی قسمت پشت دوخته میشه. حالا من میام ابتدا این خط وسط آستین رو روی خط وسط سرشانه سنجاق میزنم. این خط وسطی هم که اینجا داشتم زیر حلقه آستین، اینم به خط پهلو سنجاق میزنم. قبلا خط دوخت پهلو و خط دوخت آستین رو اتو زدم. اینجوری برمیگردانم. بهتر موقعی که میخواین کوک بزنین از خط کارور قسمت جلو یا پشت کوک رو از اینجا که شروع میکنین تا خط کارور بعدی این قسمت زیر حلقه یک خط صاف دوخته میشه. از اون به بعدش این اضافه‌ای که اینجا داشتیم خورد زدیم از کارور به بالا تا قسمت روی سرشانه در 2 طرف این قسمت خورد رو به طور منظم پخش میکنیم که آستین در روی سرشانه یک مقدار حالت ایستایی بهتری پیدا میکنه، مثل کت مردانه. این هم که الگوی برگرد یک است. اینو میذاریم روی 2 لایه باز پارچه. بعد از اینکه اینو روی 2 لایه پارچه گذاشتیم و لایه چسبی هم روش چسبوندیم، از این قسمت شروع میکنیم دوخت میزنیم تا دوباره این قسمت و به این شکل این قسمتی که دوخته شده ببینین به این شکل روی این قسمت قرار میگیره. اینجا هم به این قسمت دوخته میشه و اینجا تا اینجا هم که روی این قسمت دوخته میشه، بقیه روی حلقه گردن پشت دوخته میشه و به این ترتیب یقه انگلیسی درست میشه.
برگرد یقه را روی 2 لای باز پارچه میذارم و روی اون لایه چسبی میچسبانم. ابتدا با نخ و سوزن برگرد یقه را با دقت روی محل مورد نظر کوک میزنم. سپس دور تا دور یقه و برگرد اونو به فاصله 2 تا 3 میلیمتر از لبه دوخت میزنم. کار بعدی دوخت جادوگمه است. ابتدا محل جادوگمه را مشخص میکنم، زیر اون لایه چسبی میچسبانم. سپس یک مربع 8 در 8 سانتی متر پارچه را آماده میکنم و روی محل مورد نظر کوک زده و محل کوک رو هم دوخت میزنم. با قیچی کوچک وسط این دوخت رو قیچی کرده و پارچه مربعی شکلی که دوختم رو به داخل برمیگردانم. گوشه ها باید با دقت مثلثی شکل قیچی شوند. 1 تا 2 میلیمتر لبه های جادوگمه را مرتب و کوک میزنم. روی خط کوک هم دوخت میزنم. ابتدا و انتهای جادوگمه را روی سجاف سنجاق کرده و خط وسط جادوگمه رو دوباره قیچی میکنم. با دقت لبه های اونو کوک مرتب میزنم و به این ترتیب جادوگمه هم آماده میشه.